بسم الله الرحمن الرحیم ایاک نعبد و ایاک نستعین. با کسب اجازه از محضر جلالت ماب معاون دوم ریاست جمهوری افغانستان استاد محمد سرور دانش، دکتر محمد میرویس بلخی سرپرست وزارت محترم معارف، پوهنمل عبدالسیر مهجور معین وزارت محترم تحصیلات عالی، معین صاحبان گرامی، وکلای محترم، رؤسا، معلمین، محصلین، فعالین و متخصصین عرصه تعلیم و تربیت، شما را به نخستین نشست مشورتی در مورد نصاب تعلیمی معارف خوش آمدید میگویم. معینیت انکشاف نصاب و تربیت معلم افغانستان مفتخر هست که بر اساس پالیسی انکشافی و استراتژی دهه معارف با حمایت مقام رهبری دولت جمهوری اسلامی افغانستان، جلالت ماب دکتر محمد اشرف غنی برنامه امروز را که حاصل زحمات کارمندان این اداره هست را برا انداخته است. ما باورمند هستیم اگر معارف در هر شهر و در هر کشور کمک و حمایت شود تا برای سعادت عظیم خودش عمل کند، آن کشور بیمه خواهد شد. جای خوشبختی هست که امروز معارف شاهد گرد هم آمدن دوستداران خیش در این محفل هست. معذرت میخواهم از آن دوستان که علاقمند اشتراک در این برنامه بودند، اما بنابر محدودیت مکان نتوانستیم حضورشان را با خود امروز داشته باشیم. اما تعهد ما بر این هست تا دیدگاه شهروندان و متخصصین تعلیم و تربیت را در عرصه نصاب تعلیمی با استفاده از شیوه های متفاوت جمع‌آوری کنیم. بناهن صاحب نظران که در داخل و یا خارج از کشور علاقمند ارسال طرح و نظریاتشان برای بهبود کیفیت معارف افغانستان اند، از طریق ایمیل و تماس با ما می توانند شریک سازند. و البته اینجا جا دارد تاکید بکنم که شرکای کاری معارف در عرصه نصاب شاگردان، محصلان، معلمین، اساتید، والدین، متخصصین تعلیم و تربیت و جامعه مدنی خواهد بود. معیاری سازی یادگیری طفل هدف و مهمترین عنصر برای رسیدن به این هدف مهم هست و مهمترین عنصر برای رسیدن به این هدف معلم هست. برای به دست آوردن این هدف بزرگ، بلند بردن ظرفیت معلمین و استفاده از تجربه معلمین در بهبود کیفی معارف حیاتی هست. پس عنصر کلیدی معارف کیفی نصاب تعلیمی قابلیت محور خواهد بود. با اغتنام از فرصت در دو بخش مطالب کوتاهی را در مورد وضعیت کنونی و مشکلات نظام تعلیم و تربیت افغانستان و همچنین پیشرفت‌ها با شما در میان خواهم گذاشت. وزارت معارف با همکاری تکنیکی دفتر یونسکو برنامه اصلاح نصاب تعلیمی خود را به خاطر رفع نگرانی‌های موجود درباره کیفیت تعلیم و تربیت برای انداخته است که در قالب این برنامه از پیشرفت‌های جهانی در ساحه تعلیم و تربیت استفاده می‌شود. وزارت معارف با در نظر داشت نصاب تعلیمی قابلیت محور و مرتبط به زندگی روزمره با محوریت آموزش فعال و با در نظر داشت ارزش‌های اسلامی، ملی و جهانی نقش اساسی در بهبود کیفیت تعلیم و تربیت و افزایش مسئولیت نظام تعلیمی داشته و به عبور کشور از وضعیت فعلی به وضعیت باثبات و پیشرفته و سوق دادن کشور به خودکفایی ما را کمک خواهد نمود. نصاب تعلیمی قابلیت محور هست که ما را برسیدن به این هدف کمک خواهد کرد. حضار گرامی، از اینکه فعالیت‌های وزارت معارف به طور وسیع و فزاینده بوده، اما با توجه به فرصت کنونی من حیث مسئول اجرایی این فعالیت به طور خلاصه گزارش پیشرفت پروسه انکشاف نصاب تعلیمی را خدمتتان ارائه خواهم نمود. برگزاری 8 نشست مشورتی با جوانب زیدخل و شرکای کاری در سالهای 1395 و 1396 برای بررسی وضعیت نصاب تعلیمی فعلی و شناسایی قوتها، ضعفها و فرصتهای بهبود و اصلاح آن. 5 نشست مشورتی در سطح مرکزی و ولایات در شهرهای کابل، هرات، مزار، قندهار و جلال‌آباد برگزار گردید که در آن نمایندگان والدین، معلمان و مسئولین اداری مکاتب اشتراک داشتند. همچنین 3 نشست مشورتی دیگر با علمای دینی و نمایندگان بخش خصوصی، انجمنهای کارگری و مراکز تحصیلات عالی برگزار گردید. قسمی که از شاگردان و معلمان ما بعداً خواهید شنید،
مهمترین یافته های این نشست غیر کاربردی بودن، حجم زیاد مواد درسی، تکثر مضامین، بروز نبودن محتوای نصاب تعلیمی فعلی و موجودیت اشتباهات در کتب درسی بود. مورد بعدی که توسط وزارت معارف در آن عرصه اقدام صورت گرفت، بررسی اسناد بین المللی تعلیم و تربیت مانند چارچوب نصاب تعلیمی چندین کشور به شمول فنلند، کانادا، استرالیا، نیوزیلند، سنگاپور، مالیزیا، جرمنی، سوئیس، عربستان، مصر، اردن، پاکستان، ایران و هند که کشورهای منطقه و جهان را در بر می‌گیرد بود که برای استفاده از تجربیات آنها در انکشاف نصاب جدید تعلیمی استفاده گردیده و طرح بهتر در قالب شرایط افغانستان آماده گردید. مسوده چارچوب نصاب تعلیمی و چارچوب قابلیت‌های زندگی برای نهادهای آموزشی که زیر مجموعه این معینیت میباشد تهیه گردید. نوید خوش دیگری که برای خانواده معارف افغانستان داریم این هست که مفردات و کتب درسی مضامین زبان پشتو و دری از صنف اول تا سوم با همکاری پروژه اطفال افغان میخوانند تهیه و تطبیق تجربوی آن را در 4 ولایت به پایان رسانده و کتب درسی زبان دری و پشتو برای صنف اول الاسه آماده تطبیق سراسری از سال 1399 می باشد و این برای اولین بار هست که کتاب های درسی ما با چنین ویژگی ها و با کیفیت بالا عرضه می گردد. بزرگترین نقصه کار در نصاب تعلیمی فعلی ما موجودیت اغلاط املایی و انشایی فاحش و یک دست نبودن روش املایی پشتو و دری بود که خوشبختانه مسوده رهنمود املای پشتو و دری و رهنمود طرح و دیزاین کتب درسی را نهایی ساخته و همچنان مسوده عمل اول مفردات درسی اکثر مضامین را مطابق چارچوب نصاب تعلیمی قابلیت محور و مشورت متخصصان بین المللی و داخلی تهیه کردیم. مورد مهم و حیاتی برای معارف افغانستان دستاورد دیگر تحت عنوان انکشاف سند ملی چارچوب ارزیابی تعلیمی با همکاری شورای تحقیقاتی تعلیمی استرالیا و یونیسف می باشد. این اقدامات باعث تحول و تغییر وافر در پروسه یادگیری شاگردان گردیده و بزرگترین دستاورد معارف در راستای بهبود کیفی تعلیم و تربیت است. برای اولین بار طرح استفاده از روش استاندارد تدریجی و کیفیت محور را در راستای تجدید نصاب تعلیمی به مقام عالی ریاست جمهوری ارائه نموده که توسط مقام عالی منظور گردید. یکی از عناصر مهم این طرح تطبیق آزمایشی و یا تجربوی کتاب‌های درسی برای اولین بار در افغانستان است. کتاب‌های درسی جدید پس از تطبیق آزمایشی و رفع اغلاط املایی، انشایی و محتوایی با مشورت با متخصصین داخلی و خارجی کتاب‌های با کیفیت خواهد بود که اطمینان از پایداری آن همچنان بر دهه معارف خواهیم داشت. البته بر بعد از دهه معارف همچنان. معارف دوستان عزیز اجازه بدهید با یک کلام کوتاه جان مایه نصاب تعلیمی افغانستان را خدمتتان واضح بسازم. دورنمای نصاب تعلیمی وزارت معارف این هست که هر زن مرد و افغان مسلمان اندیشمند و دارای روحیه وطن دوستی، همدیگر پذیری و وحدت ملی می باشد. نصاب جدید معارف قابلیت محور بوده و در نصاب تعلیمی قابلیت محور شاگردان یک سری توانمندی های کاربردی را برای زندگی سالم فردی، فامیلی و اجتماعی به دست می آورند که محورهای اساسی و مورد توجه آن در چارچوب نصاب تعلیمی عبارتند از قابلیت های مدیریت خودی، تفکر نقادانه، ابتکار و نوآوری، حل مسئله، مفاهمه، همکاری و یادگیری چگونگی آموختن آن می باشد که شما در تصویر به وضاحت آن را مشاهده کردید. از این رو چارچوب نصاب تعلیمی 3 ساحه نصاب شمول را پیشنهاد می کند. آموزش صلح و شهروندی، آموزش پایداری محیط زیست و آموزش کارآفرینی و یا انترپرنورشپ. همچنین چارچوب نصاب تعلیمی جدید بر اساس اصول علمی تعلیم و تربیت و تجربیات بشری و با در نظر داشت مشکلات و چالش‌های خاص آموزش در مکاتب کشور ویژگی‌های آموزش مؤثر زیر را پیشنهاد می‌کند: رشد همه‌جانبه طفل، آموزش فراگیر و عادلانه، ارتباط به زندگی روزمره، آموزش قابلیت محور، یادگیری فعال، یادگیری مشارکتی، ارزیابی مستمر شاگردان.
یافته های اخیر این معاینات نشان می دهد که ما برای انکشاف و تطبیق مؤثر این نصاب تعلیمی موارد زیر را لازمی و پیشنهاد می داریم. ارتقای ظرفیت وزارت معارف در انکشاف نصاب تعلیمی، استفاده از ظرفیت جامعه مدنی، مکاتب خصوصی و متخصصان تعلیم و تربیت، روانشناسان، نویسندگان ادبیات کودک و جامعه شناسان در پروسه انکشاف نصاب تعلیمی می باشد. ارتقای ظرفیت معلمان، سرمعلمان، اعضای مسلکی و مدیران برای تطبیق مؤثر نصاب جدید. اصلاح اسناد تقنینی و پالیسی های وزارت معارف با در نظر داشت مقتضیات نصاب تعلیمی جدید. آگاهی عامه در مورد نصاب تعلیمی جدید معارف. نوید خوشه که در راستای اقدامات ما برای سال 1399 در راستای نصاب جدید داریم، لغو مضامین فرعی از نصاب تعلیمی مکاتب می باشد که البته تمام صنوف شامل این برنامه می باشد و تمرکز روی مضامین اساسی و تطبیق نصاب زبان دری و پشتو برای صنوف اول الی سه از سال جدید تعلیمی هست. از اینکه برای اهداف مقدس و کارای معارف کشور پا به گوش بودید یک دنیا سپاسگزارم و امید دارم با همکاری همه جانبه ملت معارف پرور افغانستان اهدافی که از آن تذکر به عمل آمده هست روز برسیم و ما باور داریم که یگانه کلید بیرون رفت آینده افغانستان سرمایه گذاری روی معلمان و شاگردان این مرز و بوم هست. در پایان جا دارد از همکاران ما که در این عرصه در برگزاری این نشست ما را همکاری کردند و همچنان نهادهایی که بر ما همکاری کردند از اونا ابراز سپاس و امتنان بکنم. از همکاری اداره محترم یونسکو که تمویل مالی برنامه سی روزه ما را داشتند و همچنان از مشاوریت ارشد مقام ریاست جمهوری در امور فناوری دکتر سبسمی حامد در تهیه کلیپ و در تهیه مواد آموزشی بر ما کمک کردند و همچنان از آقای معروف مدقق که در طرح و دیزاین مواد بر ما کمک کردند از اونها ابراز سپاس و امتنان داریم و جا داره که معلومات بیشتر در مورد نشست سی روزه مشورتی در مورد نصاب تعلیمی بتیم که امروز ما شما شاهد افتتاح این نشست مشورتی هستیم. قسمی که در صحبت‌های خود همچنان قبلا تذکر دادم، اسناد نصاب تعلیمی جدید آماده هست و نیازمند ای بود که ما این اسناد با متخصصین که خارج از معارف تخصص دارند در عرصه تعلیم و تربیت با اونا و همچنان بحث‌های کلان پالیسی را که ما به او نیازمند بحث‌های تکنیکی تر و تخصصی تر بودیم، مانند ادغام مضامین اجتماعی، ادغام مضامین ساینسی، موضوع رشته‌بندی یک موضوع کلان هست که ما در اونجا تفاوت دیدگاه‌ها و نظریات را همچنان داریم و همچنان آموزش مضمون IT و آموزش زبان انگلیسی. ای از جمله میخوایم که یک اندازه صدای دلخراش آمد. ای بحث ها بحث هایی هست که وزارت معارف نیازمند از این هست که قسمی که قبلا هم تذکر دادم متخصصین عرصه تعلیم و تربیت را در قسمت تصمیم گیری های به سطح پالیسی فرا بخونه و هدف این نشست مشورتی سی روزه همچنان همین هست که شاهد افتتاحی برنامه امروز هستیم و این نشست مشورتی به دو روز دیگه همچنان ادامه پیدا میکنه که فردا و پس فردا هست. برنامه روز دوم و سوم تقسیم متخصصین به گروپ های مختلف هست که در او گروپ ها روی پالیسی های کلان نصاب تعلیمی بحث تکنیکی صورت خواهد گرفت و البته هدف همی هست که نظریات شهروندان را ما در نصاب تعلیمی جدید داشته باشیم و بعد از این که نشست سه روزه ما تمام میشه تیم ما بالای یافته های گروه های تکنیکی و کارگروه ها بیشتر کار میکنند و او را در قالب یک پالیسی بریف رپورت همراهی همگی شریک ساخته و مطمئنن ما در تصمیم گیری های پالیسی در او عرصه ها از نظریات شما و از یافته های گروه های تکنیکی که در دو روز کار میکنن استفاده خواهیم کرد. آرزوی موفقیت دارم بر همگی و بر اعضایی که بالاخره در دو روز آینده با ما کار خواهند کرد
امیدوار هستم که بحث های مثمر و سازنده داشته باشیم و از نظریات شما به شکل مستمر ما استفاده کرده بتانیم. البته قابل یادآوری میدانم که نشست مشورتی ما ادامه پیدا میکنه، چون بحث نصاب تعلیمی بحث ساده نیست، بحث مغلق پیچیدگی خود داره و همچنان یک پروسه طویل مدت هست که نیازمند مشورت های تخصصی و تکنیکی از تمام عرصه ها در به شکل مداوم خواهیم بود. و البته اگر این نشست ما موفقانه سپری شد، برنامه بعدی ما ای خواهد بود که ما این نشست مشورتی را بتانیم در سطح زون‌ها برگزار بکنیم تا ای که بیشتر ما نظریات شهروندان را از تمام کشورهای دیگر همچنان ما بتانیم که در عرصه نصاب تعلیمی جدید ما با خود داشته باشیم. آرزوی موفقیت میکنم. روز همه شما خوش و سلام. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین والصلاة والسلام على سید المرسلین و على آله و اصحاب اجمعین. اما بعد، برادر گرامی دکتر میرویس بلخی وزیر دانشمند وزارت معارف، برادر گرامی ما مهجور صاحب معین وزارت تحصیلات عالی افغانستان، بانو مرجان متین معین انکشاف نصاب تعلیمی معارف، معینان، رؤسا و نمایندگان وزارتها و ادارات مختلف دولتی افغانستان، متخصصین نصاب تعلیمی، استادان گرامی، معلمین عزیز، همکاران بین المللی، مهمانان گرامی اشتراک کننده در این همایش و نشست مشورتی، خانم ها و آقایان، السلام علیکم و رحمت الله و برکات. در ابتدا حضور گرم همه فرهیختگان، اندیشمندان، استادان، مهمانان و حضار گرامی را در این نشست مهم و علمی مشورتی درباره چارچوب نصاب تعلیمی قابلیت محور گرامی می دارم و به همه شما عزیزان خوش آمدید و خیر مقدم عرض می کنم. و در ثانی از وزارت معارف، مخصوصا رهبری این وزارت، جناب وزیر و معینان پرتلاششان و مخصوصا خواهر گرامی ما بانو متین تشکر می کنم که در کنار سایر برنامه های بسیار سازنده ایشان ابتکار مهمی را به دست گرفتن درباره مشوره در زمینه بازنگری نصاب تعلیمی معارف افغانستان و امروز این نشست با شکوه و مهم را برگزار کردن. برای این نشست مبارک آرزوی موفقیت میکنم و امیدوارم طی چند روز بحث و مشوره ای که با هم دارید به دستاوردهای مهم و بزرگی نائل شوید. حضار گرامی، همگی می دانیم ما و شما که در فلسفه آفرینش انسان کمالیابی و تکامل یک عنصر اصلی است. هدف عمده تمام ادیان الهی و همه مکاتب فلسفی و فکری بشر رساندن انسان به کمال معنوی و انسانی اوست. و از سوی دیگر بدون هیچ شک و تردیدی باید گفت که عامل اصلی تکامل انسان تعلیم و تربیه یا آموزش است. به تعبیر برخی از فلاسفه معاصر، تربیت شرط اساسی انسانیت انسان است. یعنی انسان تنها با تعلیم و تربیه است که آدم می شود و اگر تعلیم و تربیه در کار نباشد، آدمیت و انسانیت انسان تحت سوال است. و یا حداقل باید گفت که بدون تعلیم و تربیه انسانیت انسان از قوه به فعل نمی رسد و ناقص باقی می ماند. خوشبختانه در آموزه های دینی خود ما بیش از هر مکتب و آیین دیگر
با عنصر تعلیم و تربیه توجه شده است. کافی است یادآوری کنیم که همونطوری که قاری محترم تلاوت کردن، اولین آیت وحی به پیامبر ما با امر به قرائت و با ذکر تعلیم و قلم آغاز شد. اقرأ باسم ربک الذی خلق، خلق الانسان من علق، اقرأ و ربک الاکرم الذی علم بالقلم علم الانسان ما لم یعلم. و تصادفی نیست که اصلا کتاب آسمانی ما نام اصلیش قرآن است و قرآن از قرائت و خواندن گرفته شده. و در آیات دیگر وقتی به فلسفه بعثت پیامبران اشاره شده، تذکر یافته که دلیل اصلی بعثت پیامبران تعلیم است. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. که این آیه شریفه را در سوره جمعه ما و شما تکرار میکنیم. ما در این نشست های بسیار پربار وزارت معارف در همین تالار بارها تکرار کردیم که در تعالیم دین اسلام در مورد دانش آموزی، دانش آموختن بر یک نوع تعمیم و شمول تاکید شده، یعنی یک دید فرازمانی، فرامکانی و فراجنسیتی مطرح شده. از نگاه زمانی و سنی، زمان تعلیم و دانش آموزی انسان بازه زمانی بین گهواره تا گور تعیین شده. اطلب العلم من المهد الى اللحد. از نگاه جنسیتی تعلیم برای زن و مرد با عنوان یک فریضه تلقی شده. طلب العلم فریضتون علی کل مسلم و مسلمه. و از نگاه دینی و سرزمینی باز هم به یک مسلمان گفته شده که حکمت و علم گم شده ای تو است و باید آن را فراچنگ بیاوری از هر کس و در هر سرزمین و در هر جای دنیا که باشد. الحکمت و زالت المؤمن و یا اطلب العلم ولو بالسین. با توجه به این اهمیتی که به اختصار یادآوری کردم، برای ما روشن می شود که وزارت معارف و سایر نهادهای تعلیمی و تحصیلی ما چه نقش بسیار مهم و چه مسئولیت خطیری را به عهده دارند. ما در این فرصت کوتاه البته نمیخواهیم درباره وضعیت عمومی معارف به تفصیل صحبت کنیم، ولی قبل از صحبت درباره نصاب تعلیمی لازم میبینم که به دو مطلب خیلی به اختصار اشاره کنم. یکی دستاوردهای معارف و دوم نگرانی ها از وضعیت فعلی معارف. شما میدانید که معارف عصری در کشور ما بیش از یک قرن پیشینه دارد و وزارت معارف در کابینه 7 عضوی سالهای استقلال یکی از 7 وزارت کلیدی آن زمان بود. کل کابینه دولت در اون زمان علاوه بر شاه امان الله خان 7 عضو داشت و 7 وزارت که یکی از 7 وزارت وزارت معارف بود، در کنار مالیه، عدلیه، خارجه، داخله و تجارت و وزارت دفاع. این وزارت از اون روز تا کنون خدمات بزرگ و شایسته ای را در کشور ما انجام داد. امروز در اثر تلاش های همکاران ما در این وزارت است که در حدود 9.6 میلیون فرزندان ما مشغول تعلیم هستند که خوشبختانه 38% آنان را دختران تشکیل می دهند و همچنین در بیش از 18,000 باب مکتب در سرتاسر کشور که فعال هستند مشغول تعلیمند. تعداد مکاتب هر ساله افزایش می‌یابد و ما امیدواریم که در بخش تعمیرات مکاتب و مشکلات فیزیکی آنها هم در سالهای نزدیک پیش رو همه مشکلات ما حل شود. در کنار این دستاورد بزرگ نگرانی ها و چالش های نیز داریم که تنها از 2 مورد از باب یادآوری نام میبرم.
اولی که متاسفانه هنوزم در حدود 3.7 میلیون از اطفال در سن مکتب به دلایل مختلف از دسترسی به مکتب محروم هستند و میزان سواد بزرگسالان ما هم در حد خیلی پایین است. نگرانی مهم دوم کیفیت پایین آموزش است. در این رابطه در اسنادی که از وزارت معارف مطالعه کردم، در یک تحقیق بانک جهانی در سال 1396 ذکر شده که شاگردان صنف چهارم مکاتب دولتی ما به طور متوسط تنها 30% سوالات ارزیابی مضمون زبان دری یا پشتو را درست جواب دادند و کمتر از 15% آنان می توانستند مفهوم یک پاراگراف ساده را درک کنند. کمتر از 15% آنان می توانستند مفهوم یک پاراگراف ساده را درک کنند. بر اساس این ارزیابی 65% دانش آموزان صنف چهارم تنها به اهداف آموزشی صنف اول دست یافتند. این گزارش بانک جهانی واقعا از عمق یک چالش بزرگی آموزشی خبر میده که برای همه ما بسیار خطرناک و هشدار دهنده است. از نگاه تجربه و مشاهدات شخصی خود هم به وضوح دیدم که سطح سواد و فهم فارغان دوره ثانوی ما به اندازه فارغان دوره ابتدایی کشورهای دیگر به شمول کشورهای همسایه نیست و یا حتی پایین تر از آن است و حتی فارغان دوره ثانوی کشورهای دیگر بیشتر از فارغان لیسانس ما سواد و معلومات دارند. حضار گرامی، با توجه به این چالش ها بالا رفتن کیفیت آموزش بدون شک به عوامل بسیار زیادی ارتباط دارد که حتما مسئولین محترم وزارت معارف ما این عوامل تجزیه و تحلیل و ارزیابی کرده و برای آنها راه حل هایی را هم جستجو کردند. اما بدون شک باید گفت که یکی از عوامل بسیار مهم و بسیار مؤثر در کیفیت آموزش و ارتقای آموزش مسئله مهم نصاب تعلیمی است. هرچند ما متخصص مسائل مسلکی آموزش و مخصوصا نصاب تعلیمی نیستم و بجا نیست که در حضور شما اساتید و دانشمندان و متخصصان امور تعلیم و تربیت در این باره در مورد جزئیات صحبت کنم، اما از شما فرهیختگان گرامی اجازه می‌خواهیم که برخی از اولویت‌ها و یا چالش‌هایی را که به نظرم مهم و تاثیرگذار است با شما در میان بگذارم. نصاب تعلیمی یا کوریکولوم در یک جمله بسیار ساده و کوتاه عبارت است از تنظیم و سازماندهی فعالیت‌های یاددهی و یادگیری یا آموزش به منظور ایجاد تغییرات مطلوب و مورد نظر در رفتار افراد یادگیرنده و یا تحت آموزش. ولی همین یک جمله بسیار ساده و کوتاه نشان دهنده یک مسیر بسیار طولانی و یک فرایند بسیار پیچیده است که طی کردن آن و رسیدن به هدف مورد نظر سالها تکاپو و تلاش همه جانبه لازم دارد. برای دست یافتن به یک نصاب یا کوریکولوم معیاری اولین اقدام برنامه‌ریزی و پلانگذاری است، مخصوصا برنامه آموزشی که همه ابعاد و مؤلفه های مهم تعلیم و تربیت را در سطوح مختلف شامل می شود و بعد از او هم برنامه‌ریزی درسی مهم است که ارتباطی اساسی دارد با دو عنصر مهم یاددهی و یادگیری و محتوای برنامه درسی، نحوه تدوین کتب درسی، نقش معلم، رابطه بین معلم و متعلم، فضای تعلیمی یا محیط تعلیمی و وسایل آموزشی. در برنامه درسی عناصر بسیار زیادی دخیله که 3 عنصر مهمترین آنهاست: اول هدف، دوم محتوا، سوم رویش. در تنظیم نصاب قبل از هر چیز باید هدف
یا اهداف را مشخص کرد و بعد برای رسیدن به او هدف باید محتوای درس ها را مشخص ساخت و این که برای رسیدن به آن هدف چه نوع مطالب و چه محتوای مورد نیاز است و بالاخره ای که این محتوای درسی با چه روشی باید تعلیم داده شود که یادگیرنده بتواند آن محتوا را هم درست بیاموزد به گونه ای که به هدف اصلی دست پیدا کند. به این ترتیب روشن میشه که نصاب و به طور خاص برنامه درسی چقدر مهم است و تا چه حد دقیق، ظریف و پیچیده. تنظیم نصاب با این خصوصیات بدون شک به یک برنامه ریزی دقیق، همه جانبه، سیال و قابل انعطاف و به یک کار گروهی و جمعی مسلکی و دوامدار نیاز دارد. حضار گرامی، در شرایط خاص کشور ما، افغانستان، به نظر این جانب از نگاه چارچوب عمومی و یا شیوه تنظیم نصاب در کنار ده ها و صدها مسائلی که در نشست شما مطرح خواهد شد، اما چند نکته که عمومی است به نظرم بسیار قابل توجه است. اولین نکته این است که قانون اساسی ما یک نوع چارچوب عمومی و کلی را برای تعلیم و تربیت و برنامه های تعلیمی، تحصیلی و فرهنگی کشور مشخص ساخت. پس اولین راهنما و منبع ما در تهیه نصاب قانون اساسی ماست که باید جدن رعایت شود. هم پنج ماده ای که به طور خاص و مستقیم درباره تعلیم و تحصیل و مسائل فرهنگی آمده، شما می دانید از ماده 43 تا 47 یکی از موضوعات بسیار مهمی که حتی پنج ماده در قانون اساسی به او اختصاص یافته، مسائل معارف و تحصیلات امور فرهنگی است و همچنین مواد دیگر قانون اساسی که درباره اهداف ملی، ارزش‌های ملی، ارزش‌های انسانی، فرهنگی و اجتماعی در قانون اساسی ما درج شده که همه اونها شامل احکام بسیار بسیار زیبا و جامع است. خب نمی‌خوایم متن ماده ها رو برای شما بخونیم، شما هم دقت و توجه لازم را دارین، اما حیف است که اگر ما ماده خاصی مربوط نصاب را نخونیم. ماده 45 قانون اساسی است، گفته دولت نصاب واحد تعلیمی را بر مبنای احکام دین مقدس اسلام و فرهنگ ملی و مطابق با اصول علمی طرح و تطبیق میکند، که اینجا سه مبنای اصلی را در این جمله بیان کرد، و نصاب مضامین دینی مکاتب را بر مبنای مذاهب اسلامی موجود در افغانستان تدوین می‌نماید، که البته یک چارچوب بسیار عمومی و کلی است، و مواد دیگری که در قانون اساسی آمده. دومین نکته بسیار مهم این است که ما در طول تاریخ خود هم دیروز، هم امروز و هم حتی فردا از نگاه سیاسی، اجتماعی و فرهنگی در کشور خود از دو چالش بسیار خطرناک رنج می‌بریم. یکی تضادهای ناشی از نفرت پراکنی ها و تعصبات قومی، زبانی و مذهبی است که وحدت ملی ما را آسیب زده است، و دوم اندیشه های افراطی و تندروانه و ایدئولوژیکی چپ و راستی که در جامعه ما همواره جنگ و خشونت را دامن زده. و همین اکنون ما بیش از 40 سال است که همه هستی خود را در جنگ می‌بینیم. از این رو در نصاب تعلیمی باید توجه به درمان این دو مرض در صدر توجه ما قرار بگیره. ما باید در جامعه چند قومی و چند زبانی و چند مذهبی افغانستان روحیه همگرایی، همپذیری و اندیشه تساهل و رواداری را آموزش بدهیم و از تنوع و تکثر خود یک نقطه قوت و یک ظرفیت بلند ملی و یک قدرت پویا بسازیم و همچنین اندیشه اعتدال و میانه‌روی و وفاق دینی و مذهبی را تبلیغ و ترویج کنیم. مکاتب در هر کشوری در دنیا یک نمونه کوچکی از یک ملت بزرگ است. ما باید در مکاتب خود
وحدت ملی را تقویت کنیم، هم در اندیشه و هم در عمل، یعنی هم در تعلیم و هم در تربیت. و این هدف بزرگ ملی تنها در سایه یک نصاب تعلیمی معیاری و یک آموزش هدفمند انسانی تحقق می‌یابد. ما و شما اگر در خلال 10 تا 20 سال، یعنی برای 1 تا 2 نسل، اگر نتوانیم فرهنگ همدلی و همپذیری و روحیه کثرت‌گرا و اعتدالی را ایجاد کنیم و اگر در این مدت نتوانیم به جای نفرت پراکنی و تفرقه قومی شاهد وحدت ملی و همپذیری باشیم، اول باید در اراده و توانایی خود شک کنیم و بعد هم در سلامت و درستی نصاب تعلیمی معارف خود شک کنیم. وحدت ملی و رواداری و همگرایی تنها با شعار و کار ژورنالیستی و سمینار و کنفرانس تأمین نمیشه. اولین و مهمترین عامل وحدت و وفاق ملی و احترام به همدیگر آموزش، پرورش و پژوهش است و نه چیزی دیگر. این نکته مهمتر از هر چیزی است که باید در نصاب تعلیمی معارف افغانستان مورد توجه قرار بگیرد. سومین نکته استفاده از تجربیات جهانی است. امروز در همه دنیا هم از نگاه محتوا و ارزش‌ها و هم از نگاه رویش و شکلیات، عناصر مشترک در تعلیم و تربیت به مراتب بیشتر از عناصر اختلاف و تفاوت است. و از طرف دیگر پدیده جهانی شدن و پیشرفت تکنولوژی و ارتباطات دنیا را به یک دهکده تبدیل کرده است. و از این جهت ما حتی اگر هم بخواهیم نمی توانیم جدا از دنیا زندگی کنیم. پس باید اولا از تجربیات کشورها استفاده کنیم، مخصوصا کشورهای اسلامی و غیر اسلامی که در تعلیم الگو هستند و تجربه بسیار مثبتی از خود نشان دادند. و ثانیا معیارهای بین المللی، اسناد بین المللی و اهداف جهانی آموزش مثل اهداف توسعه پایدار را حتما در نصاب خود باید بگنجانیم. البته لازم نیست و درست هم نیست که از کشورهای الگو بگیریم که خود نمونه فقر و عقب ماندگی هستند و خود عامل پرورش تفرقه و خشونت و افراطیت. چهارمین نکته استفاده از ادبیات فاخر است. افغانستان ما در گذشته خود مهد شعر و عرفان و ادبیات فاخر فارسی و پشتو بوده و شاعران و ادیبان و عارفان و نویسندگان بزرگ در دامن خود پرورش داده است. اما امروز ما را چی شده است که چند تا کتاب درسی مکاتیب خود را نمی توانیم با ادبیات معیاری زیبا و جذاب بنویسیم؟ براستی ادبیات مورد استفاده در اکثر کتاب‌های درسی ما نه تنها برای اطفال بلکه برای ما بزرگسالان و شما اهالی فکر و فرهنگ هم بسیار سنگین و پیچیده است و یا حداقل عاری از صنایع بدیع و آرایه‌های ادبی و جاذبه‌های زبانی. در کنار زبان ادبی اگر زیبایی‌های ویراستاری و صفحه‌آرایی و ظرافت‌های کتاب‌آرایی و صنعت چاپ را اضافه کنیم، وضعیت ما گاهی به صفر تنزل می‌کند. و این چیزی است که همه ما، همه دست‌اندرکاران معارف اعتراف داریم. حضار گرامی، دوستان گرامی ما در وزارت معارف افغانستان، با توجه به مشکلات و اولویت‌هایی که برخی از آنها را یادآوری کردیم، روشن میشه که وظیفه و مسئولیت دوستان ما در رهبری وزارت معارف افغانستان چقدر سنگین و خطیر است. ما در همه ادارات دولتی بدون استثنا و شمول وزارت معارف همواره در معرض انقطاع و گسست هستیم. پالیسی ها و برنامه های ما در همه عرصه ها به شمول نصاب تعلیمی تداوم و ثبات ندارد و هر چند مدت یک بار با تغییر رهبری و تبدیل شدن افراد در وزارت ها و ادارات همه برنامه ها به شمول حتی قوانین و برنامه های میان مدت و دراز مدت به کلی
لغو میشه، به کنار گذاشته میشه و همه چیز را از نو و از صفر شروع میکنیم. و به این ترتیب حافظه تاریخی خود را، حافظه حتی اداری خود را از دست میدیم و حتی نمیتوانیم تسلسل یک تجربه و تکامل او را حفظ کنیم و حتی در ادارات خود از داشتن یک آرشیف دقیق و جامع از کارهای گذشته خود محروم است. از همین رو در منابع بشری و کادر متخصص خود هم دچار مشکل میشویم. نیروهای ورزیده انسانی ما که یک عمر روی آنان سرمایه گذاری شده و تجربه به دست آورده، از این اداره به او اداره و یا اصلا به خارج اداره پرتاب میشوند و جای آنان را افرادی میگیرند که باید از نو معلومات به دست بیاورند و تجربه کسب کنند. بدتر از همه اینها که اکثر اوقات با مسائل علمی، فرهنگی و اجتماعی خود هم از زاویه سیاست و سلایق شخصی برخورد میکنیم و همه چیز را سیاسی و قومی فکر میکنیم و خیال میکنیم که از این طریق میتوانیم امتیاز بیشتر برای قوم خود و حزب خود به دست آوریم، غافل از این که در عوض در واقع همه کشور را به شمول قوم و حزب خود را به بحران برده ایم و باعث شده ایم که برای دهه ها از قافله ترقی و کاروان تمدن عقب بمانیم. دوستان گرامی، واقعا دردها و رنجها فراوان است، اما نمیخواهیم بیش از این متصدی اوقات شریف شما شوم و تنها از همه شما اندیشمندان و آگاهان مسائل فرهنگی و تعلیمی میخواهیم که با مسائل ملی خود باید صادقانه و متحدانه برخورد کنیم. من ضمن تشکر مجدد از رهبری وزارت معارف یک بار دیگر یادآوری میکنم که شما امروز روی حیاتی ترین عنصری حیات ملی ما، یعنی نصاب تعلیمی، انگشت گذاشته اید. عنصری که ترقی و آسایش فردی و جمعی و بلکه انسانیت ما و آدمیت ما، همونطور که در ابتدا گفتیم، با آن بستگی دارد. از خداوند متعال موفقیت مزید شما را می‌خواهیم تا این کار بزرگ ملی را به انجام و فرجامی نیک برسانید. در پایان چند بیتی از یک قصیده بسیار زیبا و طولانی حکیم، شاعر و حافظ کل قرآن ناصر خسروی بلخی: نکوهش مکن چرخ نیلوفری را، برون کن زی سر باد و خیرسری را. چو تو خود کنی اختری خیش را بد، مدار از فلک چشم نیک اختری را. درخت ترنج از بر و برگ رنگین، حکایت کند کله قیصری را. سپیدار مانده است به هیچ چیزی، از ایرا که بگذید او کمبری را. اگر تو از آموختن سر بتابی، نجوید سری تو همی سروری را. بسوزند چوب درختان بیبر، سزا خود همین است مر بیبری را. درخت تو گر بار دانش بگیرد، به زیر آوری چرخ نیلوفری را. من آنم که در پای خوکان نریزم، مر این قیمتی در لفظی دری را. به امید پرباری و شکوفایی درخت معرفت و دانایی در کشور ما و سپاس از توجه شما و سلام علیکم و رحمت الله و برکات. بسم الله الرحمن الرحیم. هل یستوی الذین یعلمون والذین لا یعلمون. جلال مآب جناب استاد دانش معاون رئیس جمهور جمهوری اسلامی افغانستان، جناب دکتر صاحب بلخی وزیر صاحب معارف، جناب محترمه بانو مرجان متین معین صاحب انکشاف تعلیمی نصاب وزارت معارف، نمایندگان مردم، مهمانان گرامی، منصوبین وزارت معارف و تحصیلات عالی افغانستان، خانمان و آقایان،
السلام علیکم و رحمت الله و برکات. امروز جای بسیار زیاد خوشی است بر تست خانواده تحصیلات عالی افغانستان که وزارت محترم معارف در نشست سی روزه امروز مسیری را جهش می بخشه که محصولش ما است، برای ما تقدیم میشه، برای وزارت تحصیلات عالی، و ما به این کیفیت و ارتقا متعلمین ما نیازمند هستیم. از همه اولتر لازم است تا این اقدام مدبرانه و بسیار مهم را از سوی وزارت تحصیلات عالی به وزارت محترم معارف تبریک و سپاسگزاری بکنم. به هر پیمانه که تلاش و زحمت و سرمایه گذاری روی کودک این کشور صورت میگیره، به مو پیمانه کار ما در تحصیلات عالی آسانتر میشه. زیرا هدف ما مشترک است. نسل نو با یک دیدگاه نو، با نیازهای نو و برنامه نو می خواهد که ما یک جای مشکلات را رفع بکنیم و به طرف آینده اینا را سوق بدیم و انتظاراتشان را پورا بکنیم. امروز دیگر جامعه افغانستان انتظار دیگری از خانواده بزرگ دارند. اگر بگوییم به طور خلاصه فکر میکنیم که انتظار داره که ما کودکشان را یا جوانشان را ما به عنوان یک عنصر مدنی و یک انسان متعهد تقدیم جامعه بکنیم. انسان باسواد و مدنی چی از دختر و پسر بدون تبعیض بتانه در جامعه نقش خود را بازی بکنه؟ و این نقش است که مایه افتخار خودش، خانوادهش، جامعهش، کشورش میشه و این کشور را انتقال میده به طرف آینده به خاطر یک تحول مثبت در صدد رفاه اقتصادی، اجتماعی، سیاسی همه جانبه. خوشبختانه تحصیلات عالی از 1.5 سال به این طرف موضوع بازنگری نصاب را شروع کرد. در تا حال بیش از 40 رشته تحصیلی را ما بازنگری کردیم در تحصیلات عالی و این کار با سرعت همین روز هم هر هفته جریان داره. ما با وزارت محترم معارف اطمینان میتیم که ما هر گونه تجربه ما مفید واقع میشه، ما در خدمتشان هستیم انشاءالله. جا دارد از زحماتی که ریاست محترم انکشاف برنامه علمی ما که در این 1 سال در این راستا گام های مثبت برداشته و نصاب را در وزارت تحصیلات عالی بازنگری نمودن تشکری کنم. در امر نصاب البته تا اندازه نظر شخصیم است، ما پیشنهاد ما ایست که باید ما با یک منطق، با یک دیدگاه از کودکستان تا پهنتون بریم. این پله های خشتی است که یکی بر سر دیگه گذاشته میشه. اگر این هماهنگی کلی وجود نداشته باشه ما با مشکل مواجه میشیم. در مرحله کودکستان ما یک چیز را تولید بکنه، معارف ما آیا میتونه سر از امو گامی که کودکستان برداشته اونا گام بعدی را ورداره؟ زمانی که معارف گام می ورداره باید ما بفهمیم که زیربنا چی بوده که ما گام بعدی را روی از او سرمایه گذاری بکنیم تا به نتیجه مطلوب برسیم و او نیاز جامعه و قدر جامعه را به طور متعهد و با دانش و تجربه به خدمت دولت و ملت خود تقدیم کنیم. این هماهنگی بسیار زیاد مفید است که ما چطور یک انسان را با دیدگاه و هدف مشترک میتونیم فرهیخته بسازیم.
که بازتاب دهنده منافع ملی ما و هویت ملی ما باشه. دیگر تضادی در رابطه با تعیین اهداف کوچک و بزرگ دیگر وجود نداشته باشه. وقتی که مسیر ما یکی بود، هدف ما یکی بود، ابزارهایی که در خدمت هدف قرار میگیره مشخص میشه که میریم به طرف آینده و این میتونه آینده را بسازه. نصاب بدون شک که بنیادش را توسط وزارت محترم معارف گذاشته میشه، تحول را در جامعه ایجاد میکنه و این تحول و تغییر متضمن دستاوردهای میباشه که ما به همه که ما به اون نیاز داریم و باور داریم که باید همچو چیزی شه. وقتی که نیاز داریم، امروز طفل 10 ساله ما 15 سال 25 ساله یا کمتر از او از پانتون از ماستری فارغ میشه. اوست که ما میتونیم بفهمیم که بله، ما چیزی را که کادر را که گفتیم که متحد است به ارزش های ما، ارزش های اسلامی ما و ارزش های ملی ما و همپذیری ما، او زمان است ود با دانش و تعلیم و قدرت نگارش و نگرش. این باعث میشه که ما بتونیم آینده خود بهتر از امروز رقم بزنیم. چیزی که متفاوت است در عرصه معارف و تحصیلات است که منطق ما با منطق خشونت فرق میکنه. ما بر اساس منطق برنامه ریزی میکنیم، بر اساس منطق نسل خود تربیه میکنیم که در جایی که در برابر خشونت با منطق برخورد میکنیم. هر انسانی که وقتی که از نگاه منطق شکست میخوره به خشونت متوسل میشه. ای باعث میشه که ما بتانیم یک صلح درونی را در بین درون خود طفل یا جوان خود، در ماحولش، در بین خودشان، در یک صنف یا در یک اجتماع، در یک جامعه ایجاد بکنیم. ای خودش ذهن را و صلحامی ساخته و ایره گسترش و توصیه میده که ما بتانیم با همدیگر پذیری علم را بیاموزیم. موضوع نصاب، چنان که ما هم در روی موضوع کار میکنیم، یک موضوع مستمر و دوامدار است. ممکن امروز این نصاب را ما درست میکنیم، کار میکنیم، یا وزارت محترم معارف 5 سال بعد یا 6 سال بعد، یا همیشه با تغییر و نیازمندی های جامعه ما و پیشرفت های علم و تکنولوژی ما مجبور استیم در گوشه ازی همیشه تغییر بیاریم. در غیر از او ما نمیتونیم پاسخگوی نیاز جامعه و کشور و ملت خود باشیم. چنان که گفته شد و در قانون اساسی ما جناب محترم استاد دانش یاد کردن که عنصر اساسی بر اساسهای دینی ما بسیار رول اساسی داره. اگر تاریخ بشر را بخوانیم، تمام منبع تعلیم و نهادهای تعلیمی در تمام جامعه بشری از دین سرچشمه گرفتن. حتی هاروارد، آکسفورد و سوربن پاریس هم اول یک نهاد دینی او را ایجاد کرده. ما به هر پیمانه که در یک عنصر تعلیم و تحصیل سرمایه گذاری بکنیم، چنان که خود اسلام، دین مقدس اسلام سر از تاکید میکنه، به مو پیمانه تاثیرش جوانب مختلف را در جامعه می داشته باشه. خاطر که چند بودی میشه. کیفیت یکی از عناصر دیگری است که جامعه ما از ما انتظار داره، از همگی ما، پدر، مادر، والدین، حتی سایر اعضای جامعه ای را میخواهد که وقتی که از مکتب کسی فارغ میشه، از فاکولته فارغ میشه، باید بمو پیمانه از نگاه کیفی دارای دانش و علم باشه. ما زمانی که اگه پوره بکنیم، یک زمینی دیگر را فراهم میکنیم که نقش میآفرینه. چه طفل ما در خانواده زمانی که واقعا تربیه و تعلیم درست شده باشه، خانواده خودش متحول میسازه این طفل، و زمانی که بزرگتر میشه جامعه را متحول میسازه، به خاطر که باور پیدا میکنه به او ارزش ها و بر اساس همو ارزش ها نقش بازی میکنه.
و باعث سرف فرازی خودش، خانوادهش، جامعهش میشه و یک غرور ایجاد میکنه که دیگه کمبود نقص در درون خود احساس نمیکنه. بله، من مکتب رفتم، من فاکولته رفتم، اینی افتخار را دارم. امروز در جامعه خود نقش بازی میکنیم. زمانی که از کیفیت لازم برخوردار نباشه، خود را هم کم احساس میکنه و چندان به این موضوع افتخارم نمیکنه. خب، بس طولانی نمیسازیم. ما این نشست سی روزه را به فال نیک گرفته، موفقیت های بیشتر هیئت رهبری وزارت معارف را در این از خداوند متعال مسئلت می دارم و به همه شما عزیزان موفقیت بیشتر، دستاوردهای خوب به این سه روز می داشته باشیم. ما یک بار دیگه تاکید می کنم وزارت تحصیلات عالی افغانستان با تمام امکانات و ظرفیت و تجربی هرچی که دارد در خدمت وزارت معارف است. موفق کامگار باشید. تشکر.